باز چی زدی؟ چون من بچه مردم تو از خونه تو نبودم کثافت بزنم به اون خونه نجسی بچه مردم زدی خدا ازت نمیگذره زندگیتون رو سیاه میکنم الان هم میبینی نرفتم از این خراب شده موندم زندگیتون رو سیاه کنم موندم حقم بوده اینجا همش مال من همش مال من این مال من این مال من همه چی اینجا مال من اختصاصی رپ گیم Remix by Solo and Jimmy. بذار بهت بگم من کجا بودم با یه دستبند چشه واسه کجا تو حبس خیره میشدم مثل بلا تو سقف وقتی دادگاه پشت همه قاتلا تو سقف همین من بودم که 4 سالا میرفتم اون پله های دو سرا رو بالا قاضی میگفت بنویس جرمت به خودت دمین حالا ولی فرق قبل نماز میکشیم بالا گفتم حاجی عله بگم شرمنده هم گفت نه کمه بگو شدی سر کرده قبل سرم پایین میزدم یه لبخند نرم عقب پلا خراب جلوم سنگ قبل صورتم که چای چک و سیلی کمودی یک تکای پر دستگیری کدومشو میخوای بگم بگو لک میزد دل واسه یه لحظه نور کف قفسا تنگ نفسا عمل اعضا میگذره برو برسا دست من غذا من تو این فضا گیر و گور بودم چند سالی درست مثل کوره بی اسا همون روزایی که همه بودی فرنگ دنبال جا بودین تو سفره حقوق بشر من دیدم فاصله من و مرگ خوابه یهو رد دادم رفتم تو دل حرفابه صورتم که چای چک و سیلی کمودی یک تکای پر دستگیری سرم پایین میزدم یه لبخند نرم عقب پلا خراب جلوم سنگ قبل عمل اعضا میگذره برو برسا دیدم فاصله من و مرگ خوابه یهو رد دادم رفتم تو دل حرفابه Remix by Solo and Jimmy. تو راسته بازار ماهی فروشا غروب شلوغ بندر ازدهام داد و ستد عربده های بلنده شهر مرتوب شرجی غرق مردانه سرزمین پر از رشه و جنگ تو عرصه تنگ از همدیگه یه تور سید جمعی با اتصال مردن گره های فردی از افتخار محکم و شکار تؤمن گره های شلتر تو راسته بازار ماهی فروشه که صیاد شکار تو یه لقمن ناخدا جلال رئیس بزرگ بازار ترس ماهی گیرا دستاش همیشه بوده یه اخطار عصبانی پر فریاد عصبانی بود و عزادار سیاه بود اصلا داد زد بیا تو اصلا به تو نگفته بودم که برزد به پا ول کردی که چی کار تو داری دریاره چیکار گفتم بگی قلاق و بگیش دستات کنار از دور یادت گفتم بگی دستات کنار ولا میذارم دستات کنار جلال خلافم نگو خلافم نکن اون چاه کوچیکه خواستم باشیم کفافم نبود تازش تو به ما حرام به تو واجبه کی دریا سند گرفته هستن کی شیشتانگشو داده به اثر این دریا ناموسته کوری نور فانوسته کوری هنو به والله هنوز زبون جاسوسته کور میکنید صحرا رو از رسیدن به ساحل فردا میوه کوس از سوقاتتون اگه بگیرید درخت دریا رو حسرت بیتاب و قرار دید واسه ادامه شاهی نداره تو خفش راوی کی بیتاب و قراره این قصه بین ما و جلاله جلال دریا تو غروب فقره همه خوندن سرود قرچ تو بگم به مردم دروغ برگ بگم به دریا دروغ صد یه غلاب دادی دست ما میگی از چاه بگیرید قضا باز کنین بومبست لام از صبر را رو ما یاد میگیریم شنا رو میکشیم همه کوزا رو سیاه کردی روز ما رو جلال اسد نمیبینی آماجه حمله کوسر پاداش بدیم به دندونای تیز ساحل بدیم به تاراج تو چه میدونی که من کردی دور تو همرم که خبر کردی اون راوی کی بود که قد کردی بس تو یه لحظه با کی صحبت کردی از من خالقتونم من خالقتونم قاضی منو دوست داشت قاضی منو دوست داشت گفت پیز همه در ببند و بستم گفتم منو بفرم همه رو بگم دست بزن داره همسرم نمیدونم شب و کجا برم اگه نخوام باهاش بخوابم درها رو قفل میکنه
دستاشو برام مش میکنه. جناب قاضی شوهرم بهم تجاوز میکنه. به خواب کاشکی یه راه باریک خودم به کوچه علی چپ زدم و حتی اونجا هم یکی توی تاکسی پامو مالید. فشار فامیل دوباره آشتی یه برده جنسی که میاره چای. استقلال مالی هم نداره مال حکمش اعدام یا چی. قاضی گفت بدی شلوار پایین. نداری که نداره نان و نابد مرگش نمیخونن ناله لا. حاجی غرق لابلا اعتراف لا میگه نکنید گناه استغفرالله. مردم دست به دعا سر به سجد خدا رسته رو خاک تو خار خوشه. اربابی که شده بار پشته رعیت ضعیف خار گشنه. برده ها میسازن جاده ها رو که تو بتونی برونی با درشکه. دزد حاصل ذات و ولد گشنه بارون یه شعار خواب خوشه. مال مفته بخور مال مفته بخور مال مفته. بود شک ماهای زمانی بردن خوردن اون رو بشکه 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 بشکه. Remix by Solo and June. مردی تو صبر داشته باش مثل همیشه فرق داشته باش. بسا بگن این کی نبود کی بش اما این دل مردونه داشت. عیب نداره بری تو خوده. میدونم فشار همه چیز رو توه. میدونم هرکی دم نمیزنیتون یا بدتر رود گیری سپش میکنه. امروزم باز نشون نده که همه این سالا چقدر چسوندنه. واسه در دل مرد جایی موندنه. بسا بهشون خوش بگذره. بسا نفهمن اصلا اگه خوش بودن کی نفس نفسه. بسا نفهمن سنگ تو زدی که نه نگی اگه دلشون چیزی عوض کرد. مثل روزایی که گفتن و نگفتی مثل قورت دادن های همیشه. با خودت تلش کن مثل همیشه. اینا که آدم نمیشه. بلند شو همین کلی کوچه مونده که باید با دیوارا شرف بزنی. بغضه روزایی اینقدر سنگینه فقط باید تو دوشه مرد ببریش. صابخونه که برگشت کیف در ورد گفت ما رو خسته کردیم. بزنین به چاد نذارین برگردم من با حکم جلب قطعی. گفتیم حاجی مکه رفتی مرگ هر کی که دوست داری شب عیدی نذار حیرونو در به درشین. ولی گفت دست من نیست مادر زار میزد اساس خونه رو بار میزد. صابخونه ای که به حکم تخلیه هی خودشو باد میزد. پدر خسته بود از این شاس سر شکسته و پریشان. هر از گاهی بهم چشمک میزد که بهم بگه نترس من اینجا. دست و مشقی جمع و تفریق ضرب و تقسیم زنگ تفریح بومبستی مغز تعطیل تو فکر ترک تحصیل. آدم همین وقتاست که میتونه همه رو بشناسه بشماسه. رفتون که همش میگفتی جاش روی تخم چشماته. رفاقت ها بوی خیانت میدن نه نگو توی قیافت دیدم. یکی راست حسینی بهم بگه که معنی رفیق و کیا فهمیدم. ای کاش که بتونم دلیل نامردی ها رو بدونم همین. تا دو نفر رو با هم آشنا کردیم تیم شدن که بعد منو بکوبن زمین.